بحار الانوار صفحه 45 جلد 31. والمشهور بين الشيعة في الأمصار والأقطار في زماننا هذا هو أنه اليوم 9 من ربيع الأول وهو أحد الأعياد. مشهور بین شیعیان در امصار و اقطار از سابق، از زمان شیخ مفید، از زمان اون زمان اصحاب ائمه علیهم السلام تا امروز همواره مشهور و معروف این بوده که 9 ربیع روز به درک واصل شدن، به جهنم واصل شدن این ملعونه. هو احد الاعیاد، یکی از بهترین اعیاد هست. و مستندهم فی الأثر ما رواه خلف السید النبیل علی ابن طاووس رحمت الله علیهما فی کتاب زوائد الفوائد. چرا شیعیان همواره میگویند که 9 ربیع هست؟ به خاطر روایت داریم از اهل بیت علیهم الصلاة والسلام. روایت کدامه؟ جناب علامه با ایشان ذکر میکند با ذکر سند که چند نفر از شیعیان اهل قم در اهلی نسب اونها را آورده، در امری تنازع کردن، در امر همین حاله که امروز در همین ملعون تنازع کردن، بینشان اختلاف پیدا شد. گفتن بریم پیش احمد ابن اسحاق قمی که از اصحاب امام هادی علیه السلام هست و از اصحاب ائمه علیهم السلام می باشد، پیش ایشان بریم تا ایشان بین ما و شما حکم صادر بکند و فیصله بفرمایند. آمدم پیش احمد ابن اسحاق قمی صاحب ابی الحسن العسکری علیه السلام به مدینه قم که ایشان از اصحاب حضرت امام هادی علیه السلام در شهر قم بودن. در ایشان را زدیم. صبیتون عراقیه، یک دخترک کوچک که از اهل عراق بود درب را باز کرد. پرسیدیم که جناب عالم بزرگوار صحابی مولای ما حضرت امام هادی علیه السلام احمد ابن اسحاق قمی آیا منزل تشریف دارند؟ جواب دادن هو مشغول بعیده فانه یوم عید. دخترک جواب داد که ایشان مشغول اظهار سرور و آمادگی جشن گرفتن روز عید هست. امروز اینجا نزد ما روز عید هست. تعجب کردیم این چه عیدیه؟ تعجب کردیم، گفتیم سبحان الله، عید شیعیان را که ما میدانیم عید اضحی هست، عید فطر هست، روز غدیر هست و روز جمعه. این روزها اینها اعیاد هست. روز 9 ربیع به چه مناسبت عید ما این را نمیدانیم؟ قالت، اون دخترک جواب داد فإن احمد ابن اسحاق یروی عن سیده ابی الحسن علیه السلام ابی الحسن علی ابن محمد العسکری علیهم السلام ان هذا اليوم هو یوم عید. دخترک جواب دادن که مولای ما جناب احمد ابن اسحاق قمی از سیدشان و مولایشان امام هادی علیه السلام روایت میکنن که امروز روز عیده و هو افضل الاعیاد عند اهل البیت علیهم السلام و عند موالیهم، و امروز از بهترین عیدها، از بهترین روزهای شادمانی و اظهار سرور برای شیعیان اهل بیت و برای خود اهل بیت، برای زهرای اطهر، برای صدیقه طاهره سلام الله علیها، برای امیر المؤمنین علیه السلام، برای رسول خدا صلی الله علیه و سلم، از برای امام مجتبی علیه السلام، از برای امام سید الشهدا علیه السلام، از برای امام زین العابدین علیه السلام تا حضرت امام عصر علیه السلام. از بهترین ایام خوشی اینها در سال این روزه. قلنا فاستأذنی لنا بالدخول علیه، و اون دخترک عرض کردیم که برید شما به ایشان بگید که ما آمدیم، مهمان آمدیم، به ما راه بدن. ایشان رفتن و ما را داخل برد، خبر دادن به ایشان که مهمانای شما آمده. دیدیم که احمد ابن اسحاق قمی، این صحابی بزرگ و فقیه و محدث بزرگ شیعه، وارد شدن در حالی که معتذر بمعذر له محتبا بمعتذر له محتبا بکسائه یمسح وجهه. ما دیدیم که ایشان لباس پاکیزه، لباس جدید پوشیده، عبا رویشانشان، چهره و رویشان هم مثلا روغن زده، خیلی زیبا و خیلی با آرایش و با زینت ایشان بیرون آمدن. فانکرنا ذلك علیه،
ما تعجب کردیم، فرمودن لا علیکما فانی کنت اغتسلت للعید. ما گفتیم که ما نفهمیدیم وجه کار ایشان را. گفتن که شما بله، شما تعجب نکنید، من امروز غسل کرده بودم برای غسل امروز که امروز روز عید هست، غسل کردم. بله. گفتم امروز روز عیده؟ بله. فرمود بله، و اون روز نهم از شهر ربیع الاول، از ماه ربیع الاول بود. آمدیم، وارد منزل شدیم، ایشان ما را روی اون جایگاهی که مهمان ها می نشستند نشاندن و بعد فرمودن یک روزی فرمودن که من رفتم پیش مولایم حضرت امام هادی علیه السلام، امام بله نهم شیعیان، حضرت میخوام امام دهم شیعیان، امام هادی علیه السلام، امام نقی علیه السلام، علی النقی علیه السلام، با عده‌ای از شیعیان. همون طوری که امروز پیش شما آمدید، همین طور یک روز نهم ربیع بود، من پیش ایشان رفتم با عده‌ای از شیعیان در سامرا. از ایشان اذن دخول خواستیم و بر ایشان وارد شدیم. روز همچین روزی بود و هو یوم التاسع من شهر ربیع الاول، روز نهم بود. و ما دیدیم که سید ما حضرت امام هادی النقی علیه السلام تمام خدام خود را، تمام اهل خانه را امر کرده بودند که همگی باید بهترین لباسهای نو، لباسهای جدید، لباسهای پاکیزه بپوشند. و در پیش روی امام ما علیه السلام مجمره بود که در اون مجمره خود امام علیه السلام عود را آتش میکرد. عود سابق، زمانهای سابق دوستان عزیز، در اعیاد، در محفلها بوی خوش، برای بوی خوش چیکار میکردن؟ مقداری عود را روی آتش میگذاشتن که این دود بکنه و دود این که بوی خیلی خوب دارد پخش بشود و اون ظرفش را مجمر میگفتند. این مجمر در مقابل حضرت بود و با دستان مبارک خود عود را بله اونجا روی آتش میگرفت که بوی خوشش خانه را معطر بسازد. قلنا بآبائنا انت و امهاتنا یا ابن رسول الله، عرض کردیم پدران ما، مادران ما فدای شما ای فرزند رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، ای امام هادی، هل تجدد لأهل البیت علیهم السلام فی هذا اليوم فرح. عرض کردیم که آیا در همچین روزی برای اهل بیت علیهم السلام روز تجدید خوشی هست؟ شما در همچین روز اظهار سرور میکنید، روز نهم ربیع. قال و ای یوم اعظم حرمتا عند اهل البیت علیهم السلام من هذا اليوم. مولای ما امام دهم، امام هادی، امام علی النقی علیه السلام فرمودند که کدام روز نزد اهل بیت علیهم السلام حرمتش از این روز بالاتر هست؟ چه روز عظیمی هست امروز، شما نمیدانید روز همچین روز عظیمی هست. ولقد حدثنی ابی علیه السلام، فرمودن که پدر بزرگوار من حضرت امام جواد علیه السلام، حضرت امام علی التقی علیه السلام، امام نهم علیه السلام، به من روایت فرمودن از پدرشان رسول، بله از رسول خدا از جدشان رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، که حذیفه یمان همچین روزی بر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم وارد شدند و اون روز نهم از شهر ربیع الاول بود. قال حذیفه یمان گفتند دیدم که امیرالمؤمنین علیه السلام با دو فرزندشان حضرت امام مجتبی علیه السلام و حضرت امام سید الشهدا علیه السلام نشستند با رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و غذا نوش جان میکنند و نگاه کردند دیدم رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم خیلی متبسم هستند. تبسم زینت لبان نورانی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. گهی به امیرالمؤمنین علیه السلام نگاه میکنند تبسم میفرمایند، به امام مجتبی علیه السلام نگاه میفرمایند تبسم میکنند، به سید الشهدا علیه السلام نگاه میکنند تبسم میفرمایند. و یقول لولدیه الحسن والحسین علیهم السلام، و با تبسم، با سرور، با خوشحالی خطاب میکنند به دو فرزندشان امام مجتبی علیه السلام و سید الشهدا علیه السلام. چی میفرمایند؟ کلا غذا نوش جان کنید دو آقازاده، هنیئا لکما، نوش جان شما، غذا نوش جان شما، به برکت هذا اليوم، به برکت امروز روز نهم ربیع.
فانه اليوم الذي یهلک الله فیه عدوه و عدو جدکما. همین امروز روز 9 ربیع روزی است که در همچین روزی خداوند متعال دشمنش را و دشمن جد شما را هلاک میکند. و یستجیب فیه دعاء امکما، و در همین چین روزی هست که خداوند متعال نفرین مادر شما را در حق اون عدوش و دشمنش و دشمن جدش و دشمن جد شما مستجاب میفرماید. کلا نوش جان بفرمایید، فانه اليوم الذي يقبل الله فيه اعمال شیعتکما و محبیکما. نوش جان کنید که امروز روزی است که خداوند متعال در همچین روزی اعمال شیعیان شما و محبین شما را خداوند قبول میفرماید. کلا نوش جان بفرمایید دو نور عین من، فانه اليوم الذي يصدق فيه قول الله تعالی فتلك بیوتهم خاویه بما ظلموا. بله، در همچین روزی هست که خداوند متعال این آیتش مصداق پیدا می کند که چیست؟ اونها خانه هایی هست که این خانه ها خراب هست به سبب این که اهل این خانه ظالم بودن. امروز روزی هست که خانه ظالمین خراب می شود. الله. کلا نوش جان بفرمایید، فانه اليوم الذي يتكسر فيه شوكة مبغض جدكما. نوش جان بفرمایید که این روزی هست که روزگار میگذرد، زمانی می آید که در همچین روزی که جد شما یک دشمنی دارد، این دشمن جد شما خیلی صاحب احترام می شود بین مردم، صاحب شوکت می شود، مغرور می شود. اما یک مجاهد خدا در همچین روز پیدا می شود که بله با تیغ دو سره، بله از مقعدش تا نافش، از مقعدش تا نافش یک سوراخ بزرگ برایش درست میکند. کلا در همچین روزی هست که دشمن جد شما بله فلان جایش پاره می شود. کلا فانه یوم یفقد فیه فرعون اهل بیتی و ظالمهم و غاصب حقهم، فانه یوم یفقد فیه. نوش جان بکنید این روز همچین روزی هست که فرعون اهل بیت، کسی که به اهل بیت من مانند فرعون ظلم میکنند و ظالم آنها و غاصب حق آنها در همچین روزی بله به جهنم فرستاده می شود. کلا فانه اليوم الذي یقدم الله فیه الى ما عملوا من عمل فیجعله هباء منثورا. نوش جان بکنید این روز همچین روزی هست که دشمنان اهل بیت علیهم السلام هرچی اعمال کرده اند در همچین روزی که وقتی بر خدا وارد می شود اعمال اینها باطل، بی ارزش، هیچ مانند خاکستر ارزش نداره، همچین بی ارزش. حذیفه گفت من عرض کردم یا رسول الله و فی امتک و اصحابک من ینتهک هذه الحرمه، آیا در امت شما و اصحاب شما کسی هست که حرمت اهل بیت شما را زیر پا بکنه؟ فقال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن نعم یا حذیفه، بله حذیفه، جبتم من المنافقین، یک شیطانی از منافقین، یک بتی از منافقین، یک ابلیسی از منافقین، یترأس علیهم، خودش را بله مقدم می دارد، رئیس امت من می شمارد، خودش را رئیس می سازد، خودش را پادشاه می سازد، خودش را بله رهبر اینها می سازد. و یستعمل فی امتی الریا، و کار او ریا هست در امت من. و یدعوهم الی نفسه، و مردم را می گوید از من اطاعت بکنید. و یحمل علی عاتقه دره الخزی، و بر دوش خود یک دره را حمل می کند همیشه که با اون دره خود بندگان خدا را می زند و اونها را بله ذلیل می کند، بی آبرو می کند با دره خود. و یصد الناس عن سبیل الله، و مردم را از دین خدا، از راه خدا بله بر می دارد. و یحرف کتابه، کتاب خدا را عوض می کند. و یغیر سنتی، و او سنت مرا عوض می کند. و یشتمل علی ارث ولدی، و میراث اولاد مرا غصب می کند. و ینسب نفسه علما، و خودش را می گوید من بزرگترین عالم، بزرگترین راهنما، بزرگترین راهبر، خلیفه منم.
و یتطاول علی امامه من بعدی، و امام بعد از من که امیر المؤمنین علیه السلام هست خودش را بر او مقدم می‌دارد و خودش را بر او پیشی می‌دهد و خودش را بله خلیفه او و حاکم بر او قلمداد می‌کند. و یستحل اموال الله من غیر حلها، اموال خدا را بله بناحق غصب می‌کند. و ینفقها فی غیر طاعته، و اموال خدا را در غیر طاعت خدا خرج می‌کند. و یکذبنی، مرا تکذیب می‌کند. و یکذب اخی و وزیری، و برادر من و وزیر من امیر المؤمنین علیه السلام را دروغگو می شمارد. و ینحی ابنتی عن حقها، و دختر من حضرت زهرا سلام الله علیها را از حقش دور می کند. و تدعو الله علیه، و دختر من حضرت زهرا سلام الله علیها نفرینش می کند. می گوید که پروردگارا خدای این ظالم بر ما ظلم کرده، تو او را در این دنیا ذلیل بکن، تو در این دنیا او را بی آبرو بکن. اللهم بقر بطنه، پروردگارا شکمش را پاره بکن. دخترم او را نفرین میکند. و یستجیب الله دعاءها فی مثل هذا اليوم، و خداوند متعال دعای او را در مثل همچین روزی مستجاب میفرماید. نفرین زهرای اطهر سلام الله علیها مستجاب شده. بله دو جماعت ناراحتن، یکی جماعت پیرو فرعون، یکی هم جماعت دجالیه. اونها را ببینید، دجالیه. شما اگر واقعا شیعه هستید، شما چرا بله کسی که زهرای اطهر سلام الله علیها او را نفرین کرده و در همچین روز نفرین زهرای اطهر سلام الله علیها قبول شده، قاتل صدیقه طاهره سلام الله علیها به جهنم واصل شده، شما چرا اظهار ناراحتی میکنید از این که شیعیان مجلس سرور بگیرن، مجلس شادمانی بگیرن؟ شما شیعیید، با دروغ خودتان را شیعه قلمداد میکنید تا بتوانید بله از طریق تشیع و محبت اهل بیت علیهم السلام شما بتوانید در بین مردم بتوانید حکومت بکنید. و الا مرام شما، مقصد شما، عقیده شما مثل عقیده همون پیروان فرعون هست. قال حذیفه قلت یا رسول الله لما لا تدعو ربك علیه لیهلکه فی حیاتک. عرض کردم یا رسول الله شما چرا الان دعا نمیکنید صلی الله علیه و آله و سلم در حیات شما خدا او را هلاک بفرماید؟ فرمودند یا حذیفه نمیکنم، لا احب ان اشتری علی قضاء الله لما قد سبق فی علمه. من نمیخوام اون چیزی که در علم خدا، در حکمت خدا باید واقع بشود، خداوند متعال برای ظالمین فرصت بدهد. من نمیخوام که جرأت بکنم اون چیزی که رضای خدا هست اون را عوض بکنم. لكني سألت الله أن أجعل اليوم الذي يقبضه فيه فضيلة على سائر الأيام. اما من پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم دعا کردم. ببینید عظمت امروز را. من پیغمبر از خدا خواستم در اون روزی که این ملعون، این معبون، این مقعد پاره به جهنم واصل می شود، در اون روز را روزی بگذارد برتر بر سایر روزها، برای اون روز فضیلتی قرار بدهد بیشتر بر سایر ایام. لیکون ذالک سنة یستن بها احبائی و شیعت اهل بیتی و محبوهم. و من خود پیغمبر از خدا خواستم صلی الله علیه و آله و سلم که روز قتل این ملعون روز خوشحالی باشد تا شیعیان ما تا روز قیامت جشن بگیرن. این روزی که این تمنا و آرزوی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هست جشن گرفته بشود، اظهار سرور، اظهار خوشحالی بشود. یفرحون لفرحنا و یحزنون لحزننا. حیدر صفدر جان عالم فدای نام تو مولای من، حیدر صفدر جان عالم فدای نام تو، صدیقه طاهره زهرای اطهر جان عالم فدای نام شما. مبارک باد، مبارک باد، مبارک باد، مبارک باد، مبارک باد که اون ملعون با مقعد پاره، الله شکر خدا، اون ملعون با مقعد پاره به سقر وارد شده. شکر خدا. دست درد نکنه یا ابا لولو، یا بابا شجاع الدین، دستت را ببوسم ای ولی خدا، پایت را ببوسم ای ولی خدا. خیلی ممنون، خیلی متشکر، احسان ابدی کردی بر شیعه،
آفرین، سر ایرانی ها را بلند کردی. آفرین بر تو، آفرین بر غیرت تو، آفرین بر همت تو، آفرین بر این سعادت تو که چطور تو توسل کردی که خداوند متعال این سعادت ابدی و ازلی را بر تو داد. شکر خداوند متعال. و چنان ضربتی زدی، آخه چنان ضربتی زدی دست درد نکنه. عرض کردم اون مقعد که از اول گشاد بود، اون را چنان بله چنان پاره کرد که دیگر بله پارگی او ضرب المثل شد در تاریخ. فاوحى الی جل ذکره. من رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن که من این دعا را کردم که خدایا این روز قتل این ملعون را روز شرف و فضیلت بر سایر ایام قرار بده. پس خداوند متعال بر من وحی نازل کرد و فرمود یا محمد صلی الله علیه و آله و سلم کان فی سابق علمی ان تمسک و اهل بیتک محن الدنیا و بلاؤها. حبیب من حکمت من اینه که شما در این دنیا و اهل بیت شما علیهم السلام در این دنیا مشکلات ببینید، بلاها ببینید. این حکمت و این رضای من اینه، و که در این دنیا مصیبت ببینید، شهادت ببینید، زندان ببینید، فقر ببینید، بینوایی ببینید، ستم ببینید. اینها را من میدانم که اینها بر شما واقع میشه، اما اینها برای شما خوبه. رضای من در اینه، شما حبیب من هستید، اسوه فداکاری در برای دین من بکنید. بله و ظلم المنافقین والغاصبین من عباده من نصحتهم و خانوک و محضتهم و غشوک و صافیتهم و کاشحوک و ارضیتهم و کذبوک. و در علم من گذشته و من این را میدانم که این واقع می شود که منافقین و غاصبین از عباد من اونها بر شما ظلم میکنن. اون کسانی که شما به اونها خدمت کردی، احسان کردی، خیر اندیشی کردی، اونها به شما خیانت میکنن. اون کسانی که شما با اونها با اخلاص به اونها خدمت کردید، اونها میان به شما بدی میکنن. اون کسانی که شما با اخلاص نسبت به اونها اظهار محبت کردید، همونها بعداً میان خانه حضرت زهرا سلام الله علیها را آتش میزنن. همونهایی که شما همیشه به اونها محبت کردید، اونها را از خود خوشحال کردید، اونها میان بعداً شما را تکذیب میکنن، میگن ان الرجل لا یحجر و انجیتهم و اسلموک. اونهایی که شما اونها را نجات دادید از شرک، بت پرستی، زنا با محارم، امونها هستند که میان انواع بلاها را بر شما وارد میکنن. این را من میدانم، من خدا میدانم این را. فإني بحولي وقوتي وسلطاني لأفتحن على روح من يغضب بعدك عليا حقه 1000 باب من نیران من سفال الفیلوق. خداوند متعال فرمود من این را میدانم، اما من خدا خیلی قدرتم زیاده. من برای تو وعده میدم حبیب من، تو به اینها احسان میکنی، به این صحابه بدبخت نیکی میکنی، اما اینها میان خیانت میکنن، حق برادر شما را غصب میکنن، دختر شما را صلوات الله علیکم اجمعین شما را حق دخترتان را غصب میکنن، ایشان را به شهادت میرسانن. من وعده میدم اونهایی که حق برادر شما امیرالمؤمنین علیه السلام را غصب میکنن بعد از شما 1000 باب، 1000 دروازه از آتش جهنم، از پایین ترین نقاط جهنم، از اون جای جهنم که آتش جهنم در اونجا از همه شدیدتر هست، بر اینها باز بکنن، بر قبر این ملائین باز بکنن، بر روح این ملائین باز بکنن. ولا اسلینه و اصحابه ولا اسلینه و اصحابه قعرا یشرف علیه ابلیس فیلعنه. و من جای او را در جهنم و جای پیروان او را در جهنم حتی از جای ابلیس هم پایینتر و پستر و خرابتر قرار بدم که ابلیس مقامش در جهنم از اون ملعون بالاتر باشد، از اونجا از بالاتر او را به ابلیس نگاه بکند و ابلیس او را لعنت بکند که تو عجب آرامزاده ای که عذاب تو از من بیشتره. ولا اجعلن ذلك المنافق عبرة في القيامة لفرائنة الدنيا و اعداء الدين في المحشر. و من اون ملعون فرعون را از برای تمام فرعون ها و نمرود ها و ظالمین
روز قیامت از برای اونها او را درس عبرت میسازن با مقعد پاره محشور و چنان بله ملائکه ای را کتک میزنند با گرزهای آتشین، با بله که خدا میداند با عمودهای آتشین، با عذاب جهنم که بقیه فرائنه از عذاب او بله با خدا پناه ببرند. بله و دشمنان دین بله از او به خدا پناه ببرند. و لأحشرنهم و اولیاءهم و جمیع الظلم والمنافقین الی نار جهنم. و تنها اون فرعون ملعون را محشور نمی کنم، تمام اصحاب او، تمام کسانی که او را دوست دارن از او دفاع میکنن. شبکه کلمه، شبکه ولایت جنایت، اونایی که بله مخالف نوح ربیعن، میگه با ام المؤمنین با ام الفاسقین شما چیکار کردید؟ بله توهین کردید. همه اینها با تمام کسانی که از این ملعون دفاع کردن و همه اونها را در اونجا محشور با همین ملعون در اونجا. شکر خدا، شکر خدا، الحمدلله. بله الى نار جهنم زرقا كالحين اذلة خزايا نادمين ولأخلدنهم فيها ابد الآبدين. اینا را با ذلت، سرفگندگی بله کتک میخورن، فحش میشنون از ملائکه غلاظ شداد در همون جهنم. همه اینها را اونجا برای ابد الآباد، برای همیشه اونجا در عذاب مهین باشه. یا محمد صلی الله علیه و آله و سلم لن يرافقك وصيك في منزلتك الا بما مسه من البلوى من فرعونه وغاصبه الذي يجترئ علي ويبدل كلامي. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را خداوند متعال فرمودن که حبیب من، این که بر شما ظلم می شود، این فرعون می آید حق امیر المؤمنین علیه السلام را غصب می کند و بر خانه ایشان آتش می آورد، این لازمه به خاطر این که شما اگر در دنیا قربانی ندهید، شما اهل بیت علیهم السلام در دنیا ایثار ندهید، اون مقامات بلند بهشت، اون قرب من، عظمت در روز قیامت، اونها استحقاقش راهش همینه. اگر من همینطوری عطا کنم، میتونم عطا بکنم امیر المؤمنین علیه السلام را روز قیامت بله بدون اینکه در دنیا مشقتی ببینه، حضرت زهرا سلام الله علیها در دنیا بدون اینکه شهادتی ببینه مقام عظیمی عطا بکنه. درسته میتونم، اما اون وقت تفضل هست. مردم خواهند گفت که بله خدا داده، اما اینا مستحق نبودن. خدا داده، داد خداست. اما اگر شما این ایثارها و این ظلمها را در دنیا دیدید، اون وقت تمام اهل عالم میدانند که این مقام و این عظمت را که داده ام نه از روی پارتی بازی، نه از روی تفضل، این حق شما بوده. این حق شما در دنیا ظلمی که شما دیدید هیچ کسی ندیده. لذا به این خاطره که اینها باید انجام بشود، به خاطر اینکه مقام شما رفیع باشد در آخرت. و این فرعون حق ایشان را، حق برادر شما را غصب میکند، کلام مرا تبدیل میکند، به من شرک میورزد، مردم را از دین من دور میکند. بله و خودش را بله مانند گوساله بنی اسرائیل که سامری گوساله مردم را گوساله پرست ساخت، خودش هم یک گوساله میسازد که این مردم او را میپرستند. و یکفر بی فی عرشی، و نسبت به من خدا این شخص کافر هست و کافر اظهار کفر میکند. انی قد امرت ملائکتی، حبیب من به ملائکه خود امر کردم در 7 آسمان بله که چیکار بکند؟ ان یتعدوا فی هذا اليوم الذي اقبضه فیه الی، که ملائکه 7 آسمان در روز 9 ربیع برای شیعیان شما جشن میگیرن، برای شیعیان شما عید میگیرن، برای شیعیان شما مراسم خوشی و اظهار سرور بگیرن در آسمان اول. چه محافل، چه جشنهایی به امر خداوند متعال. آسمان دوم برید، ملائکه، ارواح انبیاء علیهم السلام، ارواح شیعیان، صالحین، گذشتگان، ماشاءالله ماشاءالله، علامه مجلسی، مالک اشتر، علامه حلی، همگی شادمانی، سرور بله در خان نعمت پروردگار. آسمان سوم، چهارم، پنجم، ششم، هفتم، ملائکه 7 آسمان همگیشان مأمورن روز 9 ربیع الاول جشن عظیم بگیرن از برای قتل این ملعون.
که در این روز من این ملعون را پیش خودم میارم که به جهنم وارد کنم. و امرتهم ان ینصبوا کراسی کرامتی حذاء البیت المعمور، و امر کرده ام به ملائکه خود که در برابر بیت المعمور، بیت المعمور مثل کعبه هست، مثل خانه کعبه هست در آسمان چهارم، مثل کعبه هست اون، بله در آسمان چهارم، و کعبه قبله ما محاذی هست با اون بیت المعمور. امر کردم که کرسی های عظمت را در برابر بیت المعمور اونجا بگذارن، و یثنوا علی، و در اونجا برای به من ثنا بگویند، و یستغفروا لشیعتکم و محبیکم من ولد آدم. و عرض که من امر کردم ملائکه را که برای شیعیان در اون روز شیعیان شما استغفار بکنند، حمد مرا به جا بیاورند و بگویند پروردگارا شیعیان امیرالمؤمنین علیه السلام را ببخش و بیامرز. از زمان حضرت آدم علیه السلام هر تا روز قیامت، هرچی محب اهل بیت بودن، هرچی متوسل به اهل بیت علیهم السلام بودن، شیعیان اهل بیت، و ان من شیعته لابراهیم، از شیعیان امیرالمؤمنین علیه السلام ابراهیم علیه السلام، از برای این شیعیان در امم گذشته، در امم آینده، از برای اینها استغفار بکنن. و امرت الكرام الكاتبین ان يرفعوا القلم عن الخلق كلهم 3 ایام من ذلك اليوم ولا اكتب عليهم شيئا من خطاياهم کرامة لك ولوصیه. و کرام الکاتبین را گفتم که تا 3 روز من، بله خطا میکنن، مردم گناه میکنن، اینها را من برای اینها بخشیده ام و اینها را، بله خطاهای اونها را ننویسن تا 3 روز. کسانی که جشن میگیرند از برای این ملعون. بله دوستان عزیز، یا محمد صلی الله علیه و آله و سلم انی قد جعلت ذلك اليوم عیدا لك ولأهل بیتك ولمن تبعهم من المؤمنین و شیعتهم. من روز 9 ربیع را عید قرار دادم برای تو و اهل بیتت و برای کسانی که پیرو اونها هست از مؤمنین و شیعیان. و آلیت علی نفسی، و من خود خدا قسم خوردم به عزت خود، جلال خود و علو بلندی مکان خود، لأحبون من تعید فی ذلك اليوم محتسبا ثواب الخافقین. من خداوند متعال قسم خوردم به عزت و جلال خود، هر کسی که روز 9 ربیع را عید بگیرد اظهار خوشحالی بکنه، ثواب خافقین، ثواب بین مشرق و مغرب را به او بده. الله اکبر، چقدر عظیمه، چقدر روز عظیمه. ولا اشفعنه فی اقربائه و ذوی رحمه. و من خدا قسم خوردم، حبیب من، کسی که روز 9 ربیع را عید بگیرد، اظهار خوشحالی بکند، جشن بگیرد، برای بچه‌ها هدیه بخرد، در خانه خود مثلا غذای خوب بپزد، کالای پاک بپوشد، کالای جدید بپوشد، اظهار خوشحالی بکند و بازدید شیعیان ما برود، به خاطر این روز من در روز قیامت او را صاحب شفاعت می سازم که تو در روز 9 ربیع اظهار خوشحالی کردی، قلب حضرت زهرا سلام الله علیها را راضی ساختی. حالا بیا از اقربائت، کسانی که در جهنم هستن، گناهکار هستن، اونا را شفاعت کن، بیا شفاعت بکن. پسرت گناهکاره، میخوای از جهنم نجات بدی، برو خودت دستش را بگیر بیرون کن از جهنم، این میاد شفاعت میکنه. خانمت علیاذ بالله خدای نخواسته اونجا گرفتاره، عمت خالت از دنیا رفتن، پدرت خدای نخواسته در آخرت گرفتاری داره، تو شفاعت بکن به خاطر اینکه تو در روز 9 ربیع اظهار خوشحالی کردی، به خاطر احترام امیرالمؤمنین علیه السلام و براءت از دشمنان امیرالمؤمنین علیه السلام و به حب زهرا سلام الله علیها، اون کسی که قاتل حضرت زهرا سلام الله علیها بود، با اون لعنت فرستادی و به خاطر کشته شدن و به جهنم واصل شدن او خوشحال شدی، بیا برو شفاعت بکن. ماشاءالله، سبحان الله، سبحان الله. حالا چقدر عظمت، چقدر بزرگی. ولا ازیدن فی ماله، در دنیا هم چه کار میکنم؟ ان وسع علی نفسه و عیاله فیه، هر کسی که در روز 9 ربیع خرج کند بر اهل بیت خود، غذای خوب، بره از بازار مثلا کیک بخرد، مثلا شیرینی بخرد، گوشت گوسفند بخرد، مثلا برنج بخرد، برای بگه امروز غذای خوب بپزید، امروز روز عیده، جشن بگیرد، من در خانه اونها برکت میدم، در مال اون شخص من خدا برکت میدم. کسی که روز 9 ربیع چیکار بکنه؟
بله غذای خوب تهیه بکند، بر اهل و عیال خود برایشان لباس بخرد، برای فرزند خود مثلا هدیه بخرد، برای خانم خود لباس نو بخرد. اینها به خاطر روز نو ربی. من خدا به او سعی رزق و روزی میدم، مالش را زیاد میکنم، در اموالش برکت میدم. ولأعتقن في النار في كل حول مثل اليوم 1000 من مواليكم وشيعتكم ولأجعلن سعيهم مشكورا وذنبهم مغفورا وأعمالهم مقبولا. هر سال 1000 نفر از شیعیان شما را در همچین روزی من از آتش جهنم هم میبخشم. کسانی که بسیار بدکار بودن از شیعیان مستحق آتش جهنم هستند. به خاطر امروز از آتش جهنم اونها رو نجات میدم و از گناهان اونها رو میبخشم. خب دوستان عزیز، حالا این روایت بقیه دارد، من بقیه‌اش ان شاءالله برای شما فردا میخورم چون زیاد طولانی هست و اصلا به حرفای عمر و اون ما تحت زخمی و اونای این ملعونه بدبخت نرسیدیم. ان شاءالله اونش در جلسه بعد. خدا عزت بده.